سلام و درود بینندگان گرامی ازو تی وی، امروز دوشنبه 20 ایون است. در استودیو با شما هستم فیروزی حید. در برنامه خبر امروز چنین موضوع را داریم، اینک توجه کنید. اعتراف امام علی رحمان به دستور قتل عام مردم در بدخشان. محمدی سلطان به تندگرایی گمانبر شد. غربتی نیز به حبس پیشکی محکوم شد. پرزیدنت تاجیکستان نخستین بار اعتراف کرد که قتل عام و ترور مردم در ولایت مختار کوهستانی بدخشان را خودی او صادر کرده است. 18 میونی سال 2022 امام علی رحمان در زادگاهش ناحیه دنگره در جمع اعضای حکومت و نماینده های دیگر ساختارهای قدرتی و مردم گفت که خودی او دستور داده است تا جمعی از اعتراضگران را قتل عام و دیگران را بازداشت و زندانی کنند. پرزیدنت تاجیکستان اعتراضگران بدخشان را به همدستی با مخالفین حکومت امام علی رحمان در خارج از کشور متهم کرده گفت اینها را لجامشان خواجه‌های خارجی به دست گرفتند. در یک مهلت کوتاه 26 میلیون سومانی مبلغ گذاریشان کردند، همان حزب نهضت اسلامی و خواجگانشان. اما رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان محی‌الدین کبیری در صحبت با بامداد این ادعای امام علی رحمان را ادامه سیاست دشمن تراشی امام علی رحمان خوانده گفت این افسانه بیش نیست. اپوزیسیای تاجیک در خارج چنین امکانیت ها را ندارد. امام علی رحمان درباره قتل های عام اعتراضگران که مقامات آنها را به گروه های جنایتی و سلاح به دست متهم میکنند گفت من خودم امر دادم که یراق به دستان را بی‌ضرر گردانند و یا این که دستگیر کنید. پرزیدنت تاجیکستان که در این صحبت هایش بدون کاغذ و یا بیرون از پروتکل های رسمی صحبت میکرد، به نحو قتل و ترور محمد باقیرف و دیگر یارانش را هم به گردن گرفته گفت در شهر خاروق عملیات حربی نماندم گذراندن، همش با راه بسیار کسبیت بلند. این فونکسیا و وظیفه دولت است و رهبری دولت. شروع از حادثه های سال 2012 در شهر خاروق تا کنون در ولایت مختار کوهستانی بدخشان بیش از 75 نفر از ساکنان این ولایت را کارمندان مقامات با هر بهانه قتل و ترور کردند، اما در این مدت یگان قاتل بازداشت و مجازات نشده است. طلب های اساسی اعتراضگران ماه های اخیر در ولایت مختار کوهستانی بدخشان بخصوص در شهر خاروق و ناحیه روشان نیز همه طلب های قانونی بودند. مردم وقتی دیدند که کسی به دادشان نمی رسد، طلب استعفای رئیس شهر خاروق و رئیس ولایت را کردند. اما در پاسخ مقامات آنها را تروریست گفته تیرباران کردند. گفته می شود یکی از سبب های اساسی حادثه های 8 ماه اخیر در ولایت مختار کوهستانی بدخشان رشوه‌ستانی و دختربازی کارمندان مقامات میلیسه و پرکراتورا بود که خشم مردم را به وجود آورد و دست به اعتراض ها زدند. اما امام علی رحمان نه گناهی مقامات زیرتابه‌اش را اعتراف میکند و نه به سیاست های غلط کادری و اقتصادیش نکته میگذارد. روزنامه‌نگار محمد سلطان مولانظر 70 ساله که در بازداشتگاه موقتی وزارت کارهای داخلی نگهداری میشود به تندگرایی متهم شده است. امروز 20 میونی سال 2022 پیوندانی محمد سلطان مولانظرف معروف به محمد سلطان در صحبت با رادیو آزادی گفتند که پس از تلاش های زیاد معلوم کردند که او در بازداشتگاه موقتی وزارت کارهای داخلی نگه داشته می شود. مقامات کارهای داخلی که صبح بر وقت 16 میونی سال جاری او را از منزل زیستش سری لوچ و پای برهنه از جای خوابش خیزانده به سمت نامعلوم با خود برده بودند، تا حال به طور رسمی سبب بازداشت او را شرح ندادند. اما پیوندانش گفتند که مقامات محمد سلطان را به تندگرایی متهم کردن می خواهند. پیوندان محمد سلطان می گویند که روز یکشنبه دو مرتبه با او غذا و لباس بردند، ولی اجازه ملاقات نگرفتند و معلوم نیست که او وکیل دفاع دارد یا نه. محمد سلطان مولانظرف زاده ولایت مختار کوهستانی بدخشان است. این روزنامه‌نگار در سالهای 70 عصری گذشته در روزنامه کمسمالی تاجیکستان کار کرده است. سپس به کار در کمیته دولتی امنیت ملی جلب شده، آنجا 25 سال ادای وظیفه کرده، رتبه پالکونیک را دریافت کرده است. محمد سلطان مولانظرف با وجود آنکه در حال بازنشستگی قرار داشت،
یکی از کاربران فعال شبکه‌های اجتماعی بود و پیوسته خیلی از رفتارهای ناجای مقامات را تنقید میکرد و درباره حادثه‌های بدخشان نیز مینوشت. گفته میشد وی در دوام 6 ماه اخیر چند بار اعلان کرده بود که مورد فشار و بازجویی قرار گرفته است. او یکی از کسانی بود که در داخل کشور آشکارا از سیمومی نیتیموف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی نیز تنقید میکرد. دادگاه ناحیه شاهمنصور شهر دوشنبه 18 یونی سال جاری با صدور حکم عبدالله غربتی روزنامه‌نگار تاجیک را به 2 ماه حبس پیشکی محکوم کرد. مقامات غربتی را به آن متهم میکنند که گویا او یک کارمند میلیسه را در بینای شعبه وزارت کارهای داخلی شاهمنصور یک لتوکوب کرده است. اما عبدالرحمن شریپوف وکیل دفاع او میگوید خود غربتی روز بازداشتش و روز مرافعه این اتهام را رد کرده است. با این وجود دادرس گفته های غربتی را به نظر نگرفته بر اساس گفته های مقامات تفتیشاتی که گویا درباره این روزنامه‌نگار تاجیک بعضی معلومات ها داشتند حکم 2 ماه حبس پیشکی را صادر کرد. با بندی کدکس جنایی که عبدالله غربتی گمان بر می شود جریمه و یا تا 2 سال زندان پیش بینی شده است. خودی همان روز دادگاه شاهمنصور روزنامه‌نگار و بلاگری مشهور تاجیک دلیر امام‌علی را نیز به اتهام همکاری با سازمان‌های ممنوع برای 2 ماه به حبس پیشکی گرفته پرونده‌اش را مخفی اعلان کرده بودند. در حالی که او وقتی بازداشتش تنها بر اساس ماده های 259 قسم 1 فعالیت صاحبکاری غیرقانونی و 346 قسم 2 بندیه دیده و دانسته رساندن خبری بر دروغ کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان گمان بر دانسته می شد. پیمان ملی تاجیکستان با حرکت سیاسی گروه 24 که در تاجیکستان ممنوع اعلان شدند همه گونه همکاری را با دلیر امام‌علی رد کردند. و در حال مرافعه این دو روزنامه‌نگار در دادگاه ناحیه شاهمنصور شهر دوشنبه برگزار شد که وکیل دفاع عبدالرحمن شریپوف به پیوندانش گفته بود که مرافعه در بازداشتگاه موقتی برگزار می شود. یادآور می شویم که دلیر امام‌علی روز 15 میون در حدود ناحیه عینی بازداشت و به دوشنبه برده شد. عبدالله غربتی در این روز از سوی مسئولین دادستانی ناحیه شاهمنصور دعوت و بعداً بازداشت شد. با گذشت 5 روز از بازداشت این دو روزنامه‌نگار شناخته پیوندانشان آنها را ندیدند و معلوم نیست آنها در چه حالت قرار دارند. دلیر امام‌علی و عبدالله غربتی تا روز بازداشتشان برای فعالیت‌های روزنامه‌نگاریشان چند مرتبه از جانب کارمندان مقامات مورد پرسجو قرار گرفته، حتی غربتی از جانب افراد نامعلوم در گذشته مورد لتوکوب هم قرار گرفته بود. با گزارش رویترز ایالات متحده آمریکا قصد دارد که هواپیماهای جنگی ارتش افغانستان را به تاجیکستان واگذار کند. این هواپیماهای جنگی از جانب آمریکا به نیروهای هوایی افغانستان هدیه داده شده بودند و روز سقوط کابل به دست طالبان خلبانهای افغانستان با این هواپیماها و چرخبالها به تاجیکستان و ازبکستان فرار کردند. طالبان بارها از کشورهای تاجیکستان با ازبکستان درخواست بازگرداندن هواپیماها و چرخبالهای ارتش سابق افغانستان را کرد، ولی آمریکا میگوید این هواپیماها و چرخبالها را به طالبان بازپس نمیدهند. فرماندهی نیروهای مرکزی ایالات متحده آمریکا ژنرال مایکل کوریلا هفته گذشته از تاجیکستان بازدید کرد و با پرزیدنت امام‌علی رحمان دیدار و گفتگو داشت. در این دیدار ژنرال آمریکایی گفت که همه یا بخشی از هواپیماهای جنگی را به حکومت تاجیکستان تحویل می‌دهند. بر اساس معلومات سامانه اویاپرو بیش از 60 هواپیمای نظامی افغانستان 15 آگوست به خارج از افغانستان انتقال داده شدند. گفته می‌شود خلبانان سابق نیروهای هوایی افغانستان دست کم 26 چرخبال و 35 هواپیما را به تاجیکستان و ازبکستان انتقال دادند. بینندگان عزیز، اینجا برنامه خبری امروز به پایان میرسد. خبر و گزارش های بیشتر رو میتونید از سامانه ما از زنقطه تیوی و کانال تلگرامی از زو تیوی پیگیری کنید. خیر، تا برنامه های دیگر، خدا نگهدار.